سلام، امروز میخوایم با هم دیگه حلوا درست کنیم. درست کردنش خیلی ساده است. الان بهتون نشون میدم که چجوری درستش کنیم. مواد اولیه برای درست کردن حلوا آرد هست، شکر، آب، پودر هل، روغن مایع، روغن حیوانی یا کره، گلاب و زعفرون دم کرده. اولین کاری که باید بکنیم اینه که آرد رو 2 بار الک کنیم. بعد دم کردن زعفرون یکم یخ بریزین توی لیوان، یکم زعفرون بهش اضافه بکنید و همش بزنین و بذارین توی دمای محیط، همینطوری یخش آب بشه. تا یخش داره آب میشم یه چند بار همینطوری همش بزنین. بعد باید شربتش رو درست کنیم. برای درست کردن شربت آب رو میذاریم که جوش بیاد، شکر رو میریزیم توی آب جوش. این حلوایی که من درست میکنم یکم کم شیرینه. اگه دوست دارید که حلواتون شیرین تر باشه میتونید یه نصف لیوان دیگه شکر بهش اضافه کنید. هر وقت که شکر کاملا در آب حل شد، گلاب و زعفرون و هل رو بهش اضافه میکنیم. یکم مواد با هم میزنیم که کامل با هم مخلوط بشن. بعد میذاریم روی شعله کم که گرم بمونه. لازم نیست که این شربت سفت بشه. روغن مایع و روغن حیوانی یا کره رو هم گرم میکنیم. روغن مایع باعث براق شدن حلوا میشه و روغن حیوانی یا کره باعث پوکیش میشه. یه مایتابه بزرگ میذاریم روی شعله و میذاریم که خوب داغ بشه. بعد آرد رو میریزیم توی مایتابه و خوب تفتش میدیم. خیلی باید مواظب باشین که آرد نسوزه. مدام باید آرد رو هم بزنیم که به هم نچسبن و این کار رو ادامه بدیم تا زمانی که رنگش تغییر بکنه. هر چقدر که دوست دارید حلواتون تیره تر باشه، آرد رو باید به همون نسبت بیشتر تفت بدین. من در این حدی که میبینین معمولا آرد رو برمیدارم. بعد از اینکه آرد خوب تفت خورد، دوباره از صافی ردش میکنیم که اگه تیکه هایش به هم چسبیده بود از هم باز بشه و یک آرد یک دست داشته باشیم. بعد روغن داغ رو اضافه میکنیم به آرد و روی حرارت ملایم کاملا تفت میدیم. همونطور که خودتون میدونید نوع آردها با همدیگه متفاوتن. امکان داره که آرد شما بیشتر یا کمتر روغن لازم داشته باشه. بعد از اینکه روغن آرد کاملا تفت خوردن، باید شربت رو در چند مرحله به مواد اضافه کنیم و خوب به هم بزنیم تا یک مخلوط یک دست داشته باشیم. حدود 5-6 دقیقه این مواد رو باید با همدیگه مخلوط کنیم و خوب تفت بدیم. اگه دیدید که یکم شل شده اصلا نگران نباشید، باید زمان بیشتری روی حرارت نگرش دارین که آب اضافهش تبخیر بشه. موادمون رو توی گوشه مایتابه جمع میکنیم. این حلوا باید به راحتی توی مایتابه حرکت بکنه یا به اصطلاح روغن بندازه. حلوا رو باید به ظرف مورد نظرمون انتقال میدیم، سطحش رو صاف میکنیم و هر جوری که دوست داریم تزیینش میکنیم. حلوامون آماده است. خب حلوامون آماده است. روشا آماده که با هم دیگه امتحانش کنیم. آماده ای؟ بریم.
چطور بود؟ عالی بود. خب امیدوارم که این حلوا رو درست کنید، از خوردنش لذت ببرین. خیلی ساده درست میشه و خیلی خوشمزه است. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر کنید، کامنت برامون بذارین، خیلی خوشحال میشیم. این دکمه زنگوله این پایین هم بزنید که ویدیوهای جدید رو ببینید. تا هفته بعد، خداحافظ. عویس. فقط یادتون باشه که آردا با همدیگه فرق میکنن. اگه حلواتون رو درست کردیدین که یه ذره سفت شده، یکم بهش روغن اضافه کنین. اگر هم دیدین که خیلی سفته، برعکس شد. داری میگیری؟ سلام، امروز میخوام با همدیگه یه حلوای شکری حلوا شکری